یه راز بزرگ همیشه کنار ماست. کائنات مدام با ما حرف میزنه، اما نه با زبان کلمات، با زبان نشونه ها. یه نگاه ساده، یه اتفاق کوچیک یا حتی یه سکوت میتونه پیام پنهان جهان باشه که بهت میگه وقتشه حرکت کنی. و درست همینجاست که این شعر مولانا راه و نشونمون میده. ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده، در شب ظلمانیم ماه نشانم بده. در دل هر انسانی لحظه‌ای هست که جهان مثل یه آینه بی انتها به چشماش نگاه میکنه و یه پرسش بی کلمه درونش شکوفه میزنه. راه کجاست؟ این همون لحظه‌ایه که زمزمه مولانا معنا پیدا میکنه. این جمله فقط یه دعا نیست، یه اعلام حضوره. یعنی من شنیده شدم، دیده شدم و حالا آماده‌ام راهو ببینم. راهی که مقصدش روی نقشه زمین نیست، توی نقشه جانمه. انسان تا وقتی در آسایش تکرار زندگی غرقه، این دعوت رو نمیشنوه. دعوت معمولاً توی شکاف‌ها به دنیا میاد. توی یه شکست، یه دلتنگی یا یه پرسش بی جواب، همونجا که زمین عادت ترک بر می داره. اون موقع نور راه از لابلای ترک ها رخنه می کنه. مولانا وقتی میگه ای که مرا خوانده ای، اسم نمیبره. این ای میتونه حقیقت باشه، میتونه عشق باشه، میتونه کائنات باشه، یا همون توی بینامی که هر کسی توی دل خودش میشناسه. دعوت چهره عوض میکنه اما ماهیتش یکیه. بیدار شو، برخیز، برو. اولین پاسخ به این دعوت سکوته. سکوتی که شنیدن رو ممکن میکنه. در نگاه مولانا سکوت فقط نبوده کلام نیست، حضور گوشه. وقتی گوش حاضر شد، راه خودشو نشون میده. راه با نشونه ها ادامه پیدا میکنه. وقتی فکر تو و یه اتفاق بیرونی دقیقاً روی هم میفتن، اینا تصادفی نیستن، اینا پیام های کائناتن. رهرو بودن یعنی حساس بودن به این نشونه ها، نه وابسته شدن بهشون. وابستگی اسارت میاره اما حساسیت بصیرت میده. فشار زغال رو تبدیل به الماس میکنه. درد بی معنا آدمو فرسوده میکنه اما درد با معنا میسازتش. پس هر بار که رنجی سر راهت سبز شد، از خودت بپرس این درد میخواد چی رو در من بیدار کنه؟ شجاعت؟ صداقت؟ یا شاید رها کردن کنترل؟ عبور از رنج دنیا به وقار نیاز داره. یعنی احترام گذاشتن به درسی که زندگی برات میاره، حتی اگه تلخ باشه. وقتی میگی راه نشانم بده، فقط دعا نمی کنی، داری قرارداد میبندی، تعهد میدی که اگه گفتن از این در برو، بری، حتی اگه اون در ترک عادتهات باشه. راه با گام‌های کوچیک ساخته میشه. یه صداقت بیشتر، یه مهربونی بیشتر، یه سکوت به موقع. و اگه امروز جواب نیومد، فردا دوباره بخواه. راه عاشق پیگیری آرومه، نه شور زود گذر. هر آدمی که سر رات میاد یه معلمه. کسی که دوستت داره راه محبت رو نشونت میده. کسی که آزارت میده راه مرزگذاری رو. حتی سختی ها هم معلمن، چون عضلات روح بدون اونا رشد نمی کنن. پس همراهاتو درست انتخاب کن. کسایی که در تو رو بیدار می کنن، نه ترس رو. گاهی هم باید از شلوغی فاصله بگیری تا ببینی. سکوت یعنی گوش آماده باشه. ذکر همیشه زبان نمیخواد. هر حضور آگاهانه ذکره. وقتی در لحظه تموم میشی، راه همون لحظه رو نشون میده. حتی یه نفس عمیق میتونه نماد راه باشه. گرفتن هدایت، رها کردن ترس، گرفتن جرأت، رها کردن کنترل. و در نهایت این جمله مولانا
ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده یه عهد میشه. عهدی که میگه با صدق بخواه، با وقار برو، با عشق ببین و با امید بمون. راه از تو دور نیست، راه خود تویی وقتی خودتو به نور میسپاری. آغاز همین الان شروع میشه با اولین قدمی که از درون برمیداری. مولانا خودش نمونه زنده همین راهه. اولش عالمی بود غرق کتاب و قانون، اما دیدار با شمس همه چیزو تغییر داد. اون لحظه بود که مولانا خوانده شد و راه تازه‌ای به روش باز شد. از اون به بعد راه براش دیگه فقط تو کلمات نبود، راه توی عشق بود، توی رقص، توی موسیقی، توی تجربه زنده زندگی. راه یعنی حرکت از دانستن به بودن. راه یعنی عبور از ظاهر به حقیقت. راه یعنی تبدیل شدن به آینه‌ای که نور جهان رو بازتاب میده. مولانا میگفت هر آدمی که سر راه میاد یه معلمه، چه خوب چه بد. راه شبکه‌ای از آدم‌ها و تجربه هاست که تو رو شکل میده. موسیقی و سما برای مولانا فقط هنر نبود، زبان جهان بود. هر چرخش سما یه مدار کیهانی بود، هماهنگی با حرکت جهان. راه برای او یه تجربه زنده بود، جاری در بدن، قلب و روح. زندگی مولانا خودش تجسم اون جمله است. اون خوانده شد و راه بهش نشون داده شد. دعوت همیشه هست. این ما هستیم که انتخاب میکنیم جواب بدیم یا نه. اما یه پرسش بزرگ باقی میمونه. آیا زندگی از قبل نوشته شده یا هر انتخاب ما صفحه‌ای تازه توی کتاب کائنات میسازه؟ عرفا تقدیر رو مثل رودخونه میبینن، جریان داره، اما تو انتخاب میکنی چطور شنا کنی. مولانا میگفت این جهان کوه هست و فعل ما ندا. یعنی هر کاری پژواک داره. تقدیر هم نوشته شده است، هم ساخته میشه، نوشته در جریان، ساخته در واکنش تو. در نگاه علمی آینده مجموعه ای از احتمالاته. تو به عنوان مشاهده‌گر با انتخابت یکی رو واقعی میکنی. تقدیر مثل نقشه احتمالاته. همه مسیرها آماده است، اما انتخاب تو یکی رو واقعی میکنه. در روانشناسی باور به تقدیر آرامش میده، باور به اختیار قدرت میده. ترکیب این دو همون چیزیه که مولانا پیشنهاد میکنه. جهان صحنه رو آماده میکنه، اما نقش رو تو بازی میکنی. تقدیر مثل نقشه ستاره هاست. مسیرها مشخصن، اما انتخاب این که کدوم ستاره رو دنبال کنی با توه. جهان همیشه صحنه رو آماده میکنه، اما بازیگر اصلی تویی. و حالا میرسیم به یکی از رازهای بزرگتر، زمانبندی کائنات. چرا گاهی خواسته ها دیر میرسن؟ چرا بعضی اتفاقا درست در لحظه رخ میدن که بیشترین معنا رو دارن؟ ما زمان انسانی داریم، ساعت، دقیقه، تقویم. ذهن ما دوست داره همه چیز دقیقاً همون لحظه که میخوایم اتفاق بیفته، اما زمان کیهانی ریتم خودشو داره. نه بر اساس ساعت، بلکه بر اساس آمادگی روح و هماهنگی شرایط. وقتی چیزی دیر میرسه معنیش نه نیست، معنیش هنوز نه. هر تأخیر فرصتیه برای رشد درونی، مثل بذر که قبل از شکوفه دادن باید مدتی توی تاریکی خاک بمونه. راه، عشق، تقدیر و زمان 4 چهره یه حقیقتن. کائنات همیشه تو رو صدا میزنه، اما این پاسخهای تویی که مسیر رو میسازه. هر نشونه، هر رنج، هر انسان و هر تأخیر بخشی از گفتگوی پنهان کائنات با تو. پس با صدق بخواه، با وقار برو، با عشق ببین و با امید بمون. اگه این سفر درونی برات الهام بخش بود، ممنون میشم لایک کنی،
تا با هم ادامه بدیم و تجربهات از نشونه های کائنات رو توی کامنت ها بنویس. شاید داستان تو چراغ راه یکی دیگه باشه. و یادت باشه هر بار که میگی ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده، در شب ظلمانیم ماه نشانم بده. در واقع داری یه در تازه به روی خودت باز میکنی.